خدا میگن نحن نرزقک والعاقبة لمن اتقی. ای بنده خدا، اهل و عائلت به نماز امر کن. ما از تو رزق نمیپرسیم. نحن نرزقک، ما تو رزق میدیم، چون که عاقبت برای پرهیزکاران است. شما از رزق ترسیده خدا خواهد بچه یکم نمازخون شود، دختر یکم نمازخون میشود، حالشی میشه غمی روزی نخور. حضرت بدین میگه غمی روزی مخور، مزن اوراق دفتر را، که پیش از طفلی خالق پر کند پیستان مادر را. این پیستان مادر، این سینیکای مادرت، این بشیر پر از کجا میشود؟ و اون شیر از کجا خدا میارد؟ مادری بیچاره یک بریدن نون میخورد انشاءالله، یک کاسه خود برای فرزند نوته، 2 کاسه خود نمیخورد. از بین تمام گوشهای خونی حرام الله سبحانه و تعالی 2 جوی شیر خدا خود برای طفلک پیدا کرده تا انشاءالله تو 2.5 سال حق شیر خورگی دارد. این رزق از کجا میتید؟ این شیر خدا از کجا پیدا کرده است؟ برای من غمی روزی نخوریم انشاءالله، غمی عبادت نخوریم، غمی طاعت نخوریم، غمی دین نخوریم. گفتی شعر میگه غمی دین خور که غمی دین است، همه غم ها فروتر از این است. غمی دنیا مخور که بیهوده است، هیچ کس در جهان نیاسوده است. هیچ کس در دنیا ستم شدگی نیست. بریم همیشه غمی دین نخوریم، همیشه غمی آخرت خورده، طاعت عبادت نماز کار در وقتاش ادا کنیم. الله سبحانه و تعالی در امر ما شما، در رزق ما شما، در زندگی ما شما انشاءالله برکات عطا میکند. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. الله سبحانه و تعالی خداوندا، این خدا خواهد 20 روز شد از ترس خودت تمام مردمی ما خدا خواهد فرضی تو را به جا میارن، روزت انشاءالله خدا خواهد به جا میارن. پروردگارا همین عبادت و همه روزای ما را خدا خواهد به درگاهت قبول نما، سایگان آخرت بگردان. خداوند با سعادت 2 دنیا ما و شما را خدا خواهد برسان. الله سبحانه و تعالی برساند سعادت 2 دنیا و تو فعل این ماه مبارکت خداوند همین بیماری را از یعنی تمام دنیا دور بگردان. همین قوم جمعیتی ما چی مقصد و چی آرزوها داریم، خواه دینی است و خواه دنیایی، با فضل و کرمت برآورده خیر بگردانیم. این روز خدا خواهد شب قدر با زنده داشتن شب بر ما مناسب بینی. روز عید خدا خواهد یکدیگر را تبریکات کردن، این خرسندی ها را به جا آوردن به کل هر یک فردی مسلمان خداوند خود انشاءالله برسانی. با آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین بفضل سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد لله رب العالمین.